درود شنوندگان گرامی، راغبان ادبیات، به توجه شما عزیزان، آثار مکمل یکی از شاعران حوزه ادبی عصر 19 بخارا، شمس‌الدین شاهین، تحت عنوان کلیات شمس‌الدین شاهین در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجمقل بشنوید. گفتار هشتم. شناخت و بزرگداشت گذشتگان ملت یکی از عنصرهای افتخار وطنداری به شمار می رود. از این رو اقدام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در مورد رو آوردن به گذشته فرهنگ ملت در رابطه با درک مقام گذشته و امروزه تاجیکان در گسترش تمدن بشری شایسته تحسین است. شمس‌الدین شاهین از ستاره‌های درخشان ادبیات فارس و تاجیک آخر عصر 19 می باشد که نام او با واسطه نام پدرش مولا امان که از دانشمندان و مدرسان مشهور بخارا بوده است با نام کلابی علاقمند است. استاد صدرالدین عینی در نمونه ادبیات تاجیک چنین فرمودند: پدر شاهین مولا امان نام کلابی است. از وطن اصلیش به نیت تحصیل علم به بخارا آمده در اینجا توطن و ازدواج کرده. شاهین در بخارا تولد یافته و کسب و کمال نموده است. خط مشکینی تو سبز و لعلی گوهربار سرخ، راست چون طوطی به خونم کرده ای منقار سرخ. تا تو بازآیی به خون دل سرای دیده را کردم از خامه مژگان در و دیوار سرخ. نیست باکی گر به خونم سرخ شد چشمی تو، لیک آفتی بیمار باشد چهره بیمار سرخ. سرخی رخسار من نبود دلیل عشرت، کین قدر از اشک خونین کردم رخسار سرخ. می خورد زاهد فریبی زهد، شاهین غنچسان در قبای سبز دارد جامه و دستار سرخ.
بوسه از لعلی توام، در عوضی جان افتاد. بود این کاله گران، شکر که ارزان افتاد. خوارتر پیش سری زلفی تو جان و دلی ماست، زان زر و سیم که در دست کریمان افتاد. دل من از زنخ و زلفی تو چون یوسفی مصر، گرچی از چاره برون گشت به زندان افتاد. خط و خالی تو به لب تا به سری آب حیات، خضر و هندو بچه دست و گریبان افتاد. ارغوان از شفقی چهره گلناری تو شد، خرمنی آتش از آن رو به گلستان افتاد. سفتم از مسقب الماس، کشیدم بر گوش، در هر نقطه که زان حقه مرجان افتاد. دل شاهین به خم زلف تو دارد تسلیم، چی کند گوی که اندر خم چوگان افتاد. گرد ماهت که خطی غاری یگون می گردد، بر منی دل شده سرمشق جنون می گردد. ساق سیمین تو ماهیست، کفل چشمه نور، طرفه ماهیست که از چشمه برون می گردد. واقف از صبح شفق گشتم و از دایه چرخ، کس حسد شیر و پستان تو خون می گردد. حلقه نون خطی روی تو را نازم از آنک، ماه چون نقطه در آن حلقه نون می گردد. تا تنم این همه از موی میانی تو زبون، تا دلم از دهنی تنگ تو خون می گردد. گر نه عاشق سری زلفین تو با صد خم و پیچ، به چه امید به لب چشمه حیوان چو خضر شاهین را، خط سبزی تو مرا راه نمون می گردد. سنبل از پیچ و خمی طره او تاب خورد، سرو پیش قد او بر لب جو آب خورد. ای شکر لب هوسی روی تو در صورتی صوب، مهر دوغی است که در کاسه مهتاب خورد. دودمانی کرمند این دو، چه قاضی چه رئیس، اختیار است چه صهبا و چه دوشاب خورد. عبرت آموز ز تنبور که شاهین سازد
ناله در پرده اگر زخمه میزراب خورد. عقاب تیری تو چون شست از کمان بیخورد، نواله از دلی عشاقی ناتوان بیخورد. گرم غمی تو دهد دست چون طعامی لذیذ، دلی گرسنه به 100 دست و 100 دهان بیخورد. حلال باد شرابی عقیق آن کس را که نوقل را ز لبی لعلی دلبران بیخورد. ز لب زلال ده از خاری دانه با دل من، که مرغ رام شود آنگه آب و دان بخورد. مرا ز درد و بلای تو نیست راهی گریز، بلای تو به دل و درد تو به جان بخورد. غمی تو مرغ دلم را چو باز اشکم سیر، نفس نفس بگذارد زمان زمان بخورد. به سرخ کردن لبهای خیش لخت دلم، نگاری سنگ دلی من چو برگی پان بخورد. اگر غم دل شاهین نمی کنی باور، قسم به جان تو ای سروی نوجوان بخورد. زان شوخی شررخو که کسی کام ندارد، کو سوخته تا طمع خام ندارد. چون کودک این جیغ که کند اله به الوانج، جز در خم زلفت دلم آرام ندارد. زاهد زنی تو از ته دروازه نمی رفت، چون شد که گذاری به لبی بام ندارد. خال و رخ او دیده ز زلفش مشوی ایمن، این دانه به دنباله مگو دام ندارد. ای ساقی گلروخ لبی میگون که تو داری، کیفیت آن لب می گلفام ندارد. دیریست که در کوی تو ای بی خبر از ما،
قاصد بر ما ناید و پیغام ندارد. از نشأه عشرت همه افسرده دماغند، جم نیز در این بزم سری جام ندارد. زین عام چه پرسی که در این عهد کراکش، مشتی علف جانب این عام ندارد. یک بوسه دلم از لب تو کرده گدایی، گو زود بده طاقت ابرام ندارد. صوفی طرفی صومعه کش بیتل خود را، هشدار که میخانه رهی عام ندارد. نامی همه کس بردی و کامی همه دادی، شاهین مگری تور پسر نام ندارد. قربان تو جانم، کی مرا از تو جدا کرد؟ باری ز کفم دامنی وصلی تو رها کرد. لعلی تو طبیب است، دلی غمزده بیمار، ای کاش بر این غمزده لعلی تو دوا کرد. یک لحظه نبود از دل من زلف تو فاریق، اکنون شدمش صید، فراموش چرا کرد؟ جوری که ز انداز نگاهی تو قضا ماند، یک یک به من ابروی سیاهی تو قضا کرد. ای چشم و چراغی همدانی که به جانم، چشمانی سیاهی تو به هر غمزه چه ها کرد؟ شاهین گل مقصود مچیناد از این باغ، زان دلبری گل چهره مرا هر کی جدا کرد. تا دل هوای صبر نه سودای باغ کرد، یعنی که عشق از دو جهانم فراغ کرد. باشد چی صرف زمزمه عندلیب را،
آنجا که زاغ زیر و بم قاق قاق کرد. آن خال نیست ثانی قدرت به حسن صنع، بهری نشانه بر رخ خوب تو داغ کرد. خون دل که بود به یغمای دیده رفت، مینا هر آنچه داشت نثاری ایاغ کرد. شاهین گر از نظیر تو جوید کسی سراغ، باید درون بیضه عنقا سراغ کرد. نگاری من که ز چینی جبین تبسم کرد، ترحمی است که در پرده تظلم کرد. ز جیب هر گل این باغ می دمد صد چاک، کدام غنچه دهن یک سحر تبسم کرد. هزار موج خروشیدم آن سوی هستی، ز خود برون نتوان آنقدر تلاطم کرد. چو زاهد از پی آب وضو چی دست برم، به خاک پای تو می بایدم تیمم کرد. شکسته شأنی صدف عبرتی سخن سنجی، که ریخت موجی گوهر هر کجا تکلم کرد. هجوم داغ و غمی مهری چهری ماهروخی، چو چرخ سینه ما را بساط انجم کرد. چه نسبت است به بیدل کمینه شاهین را، که قطره را نتوان هم عنان قلزم کرد. ناله بر ماه رسید، آه ز پروین گذرد. گر به من می گذرد شب، همه همچین گذرد. در دگر سهل بود نیست شکست آن همه کار. چی کنم کار ز اندازه تمکین گذرد. کسب دانش پس از آن دعوی رفعت حاشا، که چنین دغدغه بر خاطری شاهین گذرد.
سرکشم از خط فرمان شما. هرچی آید بر سرم من بنده حکم شما. هرچی آید بر سرم من بنده حکم شما. یک سری مسکین چی باشد که از شما دارم دریغ. گر دل و جان است هم باد قربانی شما. گر دل و جان است هم باد قربانی شما. در خمی آن زلف چون چوگان دلی ما را چکار. ای سری افسر ترازا گوی میدانی شما. می کشد دامن زروی ناز چون آبی زلال. عشق تلخی منزل علی شکر افشانی شما. عشق تلخی منزل علی شکر افشانی شما. صد چمن گل سزم برخیزده از دامان خواب. گر سبار نسیمی از گریه بانی شما. گر کند شاین به وصف آن دهم مجموعی. میزند رهبر دلش زلفی پریشانی شما. میزند رهبر دلش زلفی پریشانی شما. شنوندگان ارجمند، شما گفتاری هشتم را از روی کلیات شمس‌الدین شاهین در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجمقل شنیدید. کارگردانی گفتار شیرعلی نغزلی، صدابردار کریم طالبوف. تا برنامه‌های دیگر روح بالیده، خاطری جمع و تندرستی تمنا می‌کنیم.